ببینین خب ما و شما مربوط فلش یک تاپیک خوانده بودیم که یک فلش ایتو سرش پالیسی را تطبیق میکردیم که از او فلش نه کسی صحیح است نه کسی او را فرمت کنه فلش صحیح و نه مواد او چی شود کاپی شود. این ما و شما کار کرده بودیم صحیح است. ببینیم خب اینجا ما چی نوشته میکردیم CMD در CMD اینجا نوشته میکردیم چی نوشته میکردیم دیسک پارت. ببینید خب کدام تاپیک که میخوانیم کتی فرق داره. ایرا تکرار میکنم بازو را میخوانیم سه ایرا انتر میکنم ایرا یس کلیک کو یس که کلیک کردی باز ایرا کلوز کو و اینجا نمشته کو لیست دیسک نمشته کو چی نمشته میکنم آفر لیست دیسک صحیح است. بی هارد دیسک ما چند جی بی است مکمل 500 جی بی است نه الی فلش من نه انداختم ایرا ما یک دفعه کلوز میکنم یک فلش میاندازم ایرا میاندازم ایرا صحیح است. بازم اینجا پس از سر کار میکنم CMD در CMD چی نمشته میکنم دیسک پارت نمشته کو صحیح و ایرا یس کلیک کو وقتی که یس کلیک کردی لیست دیسک نمشته میکنم انتر کو صحیح. فلش ما چند جی بی است 16 جی بی صحیح. خب اینجا 14 جی بی نشان میده مکمل نشان نمیده. خب باز اینجا نمشته کو چی نمشته میکنم لیست دیسک نمشته کو چی نمشته میکنم انتر کلیک کو. خب لیست دیسک خو یک دفعه نمشته کردم باز نمشته میکنم سلیکت دیسک چی دیسک 1 دوباره لیست دیسک نمشته نکن فقط نمشته کو سلیکت دیسک 1 دمی یوز بی استارت شدم فعلا. باز اینجا نمشته میکنم چی نمشته اتریبیوت صحیح است اتریبیوت دیسک چی نمشته میکنم سیت چی رید ONLY ریڈ اونلی ایرا انتر کو وقتی که انتر کردی ایرا اگزیکت کلیک کو سه کو. خب علی امی فلش ایتو یک پالیسی را تطبیق کردی که در هر کامپیوتر ای فلش نه فرمت میشه نه کسی مواد دی انداخته میتونه. خب فلش چی شد چی میگه فضول نه سو بیکاره آفرین صحیح است بیکاره شد نه کسی فرمت کنه میتونه نه مواد انداخته میتونه. نفهمیدی؟ خب دی چی بود که نفهمید. خب ببینن الی ما ایرا فرمت میکنم رایت کلیک کو مثلا سارا ایرا فرمت میکنم فرمت ای فرمت هم نمیشه صحیح است فرمت میشه نمی در هر کامپیوتر ای تو نه که فقط تنها در این کامپیوتر در هر کامپیوتری فرمت نمیشه. اگر مثلا سارا مثلا سانگ به کمی سانگ دخانه با کامپیوتر خود ببرم صحیح یک ترای میگه نمیشه. نفهمیدید؟ بازه سر مثلا یک دوست باشه کسی باشه همین یک تکنیک بزنین صحیح او فلش باز میگه بگی از تو شوا دل ما سیاه کردی از فلش صحیح است. فهمید او خواب تو میتا انگلیسی استاد است صحیح است. ویندوز انستال کردم میگم بده فلش بده عالم در جیب ما فلش است صحیح است. میگه ایرا جور کن صحیح. خب ما جور میکنم کم زر هزار میتم صحیح مشکل خود نیست دی صحیح. خب میخوام که امی پالیسی را پس چی کنم آفرین ختم کنم ریموو کنم صحیح. بازم اینجا ما CMD چی دیسپارت صحیح انتر صحیح و ایرا یس کلیک کو یس که کلیک کردی چی نوشته میکنم باز قبضت و اینجا سلیکت دیسک کی 1 انتر و اینجا اتریبیوت ATTRBUT و چی نوشته میکنم دیسک چی کلیر و چی رید ONLY بس بس پالیسی ریموو شد. اگر این کار نکنین صحیح این فلش هر جای میبرین از این کسی استفاده کردن نمیتونه صحیح. انتر کلیک کو حالا بیا مثلا با نام سانگ صحیح است ایرا راسن چی شد روان شده بای بای صحیح است شد یا نشد مشکل است دی. اگر بخوام که امی فلش پس فرمت کنم صحیح اصلی موضوع میایم صحیح فلش پس فرمت میکنه رایت کلیک کو ایرا فرمت یس فرمت میشه نمیشه میشه نه فرمت هم شد. خب این فلش خب با تمام کامپیوترها جور شد نه که اگر این پالیسی را تطبیق کنی کسی از این استفاده کردن نمیتونه. ما میخوایم که مثلا میترسم چی نامت است فیصل ما میگم فیصل صحیح زیاد از کامپیوتر شوق داره داینده از خود یک لایق استاد جور میکنه میگم ایتونه که از مواد صحیح ما خب با هر کس مواد میتونه که نمیتونه امی مواد مکمل کاپی کنه صحیح است. هر کسی که فلش آورد صحیح است کاپی نشه صحیح او کار خب پالیسی را
میکنیم. علی از بیرون دیکس میاری، فلش میاری، هر چیزی که میاری. صحیح. علی از بیرون یک نفر آمد، به او یک چطور یک ستینگ میکنی؟ نفهمیدین؟ مثلا صحیح از بیرون یک نفر آمد از فامیلی صحیح عکس میخواد. صحیح عکس از در کامپیوتر یا سانگ است یا دیگه چیز، من میگم بنام که کسی فلش آورد از کامپیوتر صحیح از کامپیوتر چی شود؟ آفرین شخصی از کامپیوتر چی کاپی نشود. علی نفهم یکی هارد دیسک میاری، مموری کارت میاری، دیگه یو اس بی میاری، دیگه چی میباشه؟ بلوتوت صحیح بلوتوت خود صحیح است، ما شما وصل میکنه او خود دیگه چیز است. او هم باز بخیر تاپیک میخوان، او را چطور بند میکنی؟ صحیح فهمیدین؟ دیگه پنجشنبه درس این در ریکاتم برای ذکر کنم صحیح دیگه نفرام بشنو. دیگه پنجشنبه درس است، مثلا در خارج یک کامپیوتر است، یک در کدام ولایت است، جلال آباد است، صحیح اون نفر ویندوز خراب است، ما میخوایم که از اینجا به اون نفر چی کنیم؟ ویندوز اینستال کنیم. صحیح است. این تاپیک ما شما میخوانیم. یا صحیح است یا مکمل کامپیوتر مثلا در دفتر ماندم صحیح است، در دفتر ماندم از موبایل چطور کامپیوتر کنترل میکنی؟ نفهمیدی؟ یک فولدر یک چیز دیلیت میکنی در دفتر کامپیوتر مانده مشکل نیست. یا مطلب کامپیوتر کتی ماس موبایل در خانه مانده موبایل چطور کنترل میکنی؟ صحیح سی تاپیک دیگه پنجشنبه ان شاء الله اگر زنده بودیم صحیح. افغانستان مردم زیاد زود میمرد. صحیح اینترنت کار ندارم. اینترنت کار داره، بدون اینترنت نمیشه در امریکا کیبل کش میکنی. خب صحیح است. خب وسیله خو کار داره. صحیح گویی تو ساده سوال کرد. خب مشکل خو نیست دی. صحیح هم با کیبل میشه. خب با کیبل امریکا کش کو صحیح چرا نمیده امریکا؟ فهمیدی؟ و کیبل هم میشه ایتون میشه صحیح است با اینترنت. خب ببینید این چطور میشه. خب بیاین اینجا ویندو کی پلس آر شارتکت رن میآیا صحیح است. اینجا نمشته کو ریجیدیت نمشته کو چی نمشته کو؟ یکی جی پی دیت بود یکی ریجیدیت بود. چی فرق داره؟ جی پی دیت پالیسی را تطبیق میکرد، ریجیدیت در خود ویندوز دست میزنید. او پالیسی فقط گپی پالیسی بود. نفهمیدید؟ صحیح است. خب ای ریجیدیت نمشته کردم ای را اوکی کلیک کو. خوب اگر کم غلطی کردین ویندوز مکمل خراب میکنه. تو سال نفر فلش بند میکنی صحیح اینجا غلطی اشتباه کنی ویندوز مکمل خراب میشه صحیح. یا ایره یس کلیک کن. یس کی کلیک کری همینجا به اچ کی لوکل ماشین کلیک کو. اچ کی لوکل ماشین و سیستم چی سیستم کلیک کو. دا سیستم همینجا به کرنٹ کنترول سیت کلیک کو. ایره کلیک کو. ایره کی کلیک کری باز همینجا به کنترول دا کنترول استارت شو. باز همینجا به رایت کلیک کو و همینجا به صحیح است کی رایت کلیک کنم کی صحیح است. ایره ما پاک میکنم صحیح است. و امی سپلینگ امین جمع اسپلینگ خو اسپلینگ باید نوشته کنین. storage device policies اگر دی کم اشتباه سپلینگ میلینگ غلط باشه باز کار نمیکنه. خب ما از این کاپی میگیرم شما کاپی نگیرین ما میگم کار آسان شود کدام سپلینگ اشتباه نشود. نفهمیدید؟ فهمیدم صحیح. خب او کجا آمدم؟ این صحیح است. رایت کلیک کو ایره رینیم کو ایره کنترل وی کو بس. ایتو نه که شما نوشته کنین که شما صحیح سپلینگ باید نوشته کنید در اون فولدر صحیح است. خب باز همینجا بیا دامی استارت شو رایت کلیک کو باز همینجا بیا صحیح دی ورد صحیح است. اگر 4 باشه 64 باشه یا 32 باشه نفهمیدین؟ صحیح است. ویندوز کدام ویندوز باشه مو رو انتخاب کنین. نفهمیدین؟ کلیک کو بنام چی بنام رایت صحیح است. امی کدام پالیسی که شما تطبیق کی بنام رایت پروتکت یاد میشه با مینا صحیح است. باز امی جب دبل کلیک کو امی بجای امی 0 1 نمشته کو چی نمشته کو 1 نمشته صحیح است. ایرا ما چی میکنم اوکی وقتی که اوکی کردی باز امی جب ایرا کلوز کو ایرام کلوز کو صحیح است. امی فلش یک دفعه میکشم بازی فلش چی میکنم پلاگ میکنم صحیح وصل میکنم صحیح. اول خو ما میم سانگ صحیح است. ایتو نه که پلک صحیح مثلا امی جب مثلا امی ای صحیح است. یو اس بی روان میکنم وقتی که روان صحیح خو ای خو رفت نه صحیح است.
این پالیسی را اگر شما تطبیق کنین صحیح است، این چی میشه؟ این باز دی کامپیوتر دی امی فلش چی میشه؟ انتقال نمیشه. نفهمیدید؟ صحیح است؟ میبینیم که کدام جای اشتباه کردیم. خب اینا ما یس کلیک میکنم امی جا بیا اینجا خود دیگه فایل امی فایل موجود نیست. دو بود دارم مثلا کجاست دوم کجاست؟ شاید باشه که دیگه اون دا نیو کی ماست. آفرین نیو کی اینجا ما صحیح ما دو دفعه کلیک کردم. گپ زدم پیدا. خود سال صحیح دیگه گپ بزن. صحیح است؟ پس امی جا بیا اینا رینیم کو صحیح؟ اینا رینیم کو صحیح؟ صحیح وقتی که رینیم کردیم باز امی جا بیا رایت کلیک کن صحیح اینا انتخاب کو صحیح است؟ و با نام رایت چی PROCTE صحیح رایت صحیح امی سپلنگ است نه امی جا بیا کم اشتباه کنیم صحیح او را کار کنیم صحیح رایت کلیک کن صحیح رایت صحیح ایرا رینیم ایرا کنترل وی کو بس صحیح شد. امیرا چی کو امیرا باز ایرا 1 کلیک کو 1 01 صحیح ایرا یک دفعه یک چند دفعه ریفرش کو ایرا ریفرش میکنم ایرا ریفرش بس یک دفعه ایرا میکشم اول خو بیا ایرا فارمت کنیم صحیح است. این فلش صحیح رایت کلیک میکنم صحیح فارمت وقتی که فارمت میکنیم فارمت نمیشه. نفهمیدین؟ کام اشتباه کنی کار نمیشه صحیح. خب اگر ما به مثلا صحیح فیصل میآیا از کامپیوتر ما صحیح است به نام پل گرامر صحیح ایرا کپی میکنه. وقتی که ایرا کپی میکنه صحیح کو میگه ترای اگین هر نفر که فلش از بیرون میاره صحیح از کامپیوتر هیچ چیزم کپی نمیشه. نفهمیدید؟ نه فارمت فلش فارمت هم نمیشه کپی هم نمیشه صحیح است. و دیگه این فرق داره او سیمدی که ما شما کار کنیم فرقش دیدین؟ بله میخوام که امیره پس ریموو کنم این پالیسی ره پس همینجا بیا ویندو کی پلاس آر ریجیتد نمشتا کو و ایرا یس کلیک کو او مانده شد صحیح باز همینجا بیا پایین بیا ایرا دیلیت کو همین پالیسی را که ایجاد کردی ایرا دیلیت کو باز بای بای. اگر ایرا پس جور میکنه ایرا پس همینجا بیا ایرا کلیک کو ایرا کلیک کو ایرا کلیک کو ایرا کلیک کو صحیح و ایرا کلوز کو یاد دارید مشکل یا کلوز هم یاد نداره. آفرین صحیح. خب بس صحیح است.